گوجه ها رو بده اینجا و کارت هم خیلی بد بود مامانی نباید گوجه ها رو مینداختی. میخوام یه غذا رو برای دخترم درست کنم. شلاله میخوای الهه زیبایی بگو چی بودم؟ همین که مامان خون تو خوندی الهه زیبایی میافتی میخوای بغلت کنم بذار بزنم بخواد چیکار کنه ماما؟ استنبولی درست کنه مامان. چی؟ نه بخواد چیکار کنه؟ غذا خوشمزه درست کنه. برای چی؟ برا خودم و خودت. برای امو پراتم. آفرین نیفتی مامان. این چیه؟ مامی این چیه؟ چیه؟ امو پراتم. بله چیکار کنی؟ دهن ازت فیلم میگیرم. برو از اون عروسه. باش شکلات میخوای مامان؟ شکلات میخوای؟ یه بردار خب حالا دیگه بیا پایین. من میترسم تو اینجا وایسادی. من میترسم تو اینجایی. برو یکم بازی کن با وسیله هم تا برقا بیان مامانی بره لباسش رو اتو کنه باشه. اما اپراتور کمکت کنه بیارش مامان. یه دسته آفرین دخترم. اینا جانم قلبه مامان. بیا ببینم از کدوم برنجا دوست داری برات بذارم. تو بیا. نه مامان بیا. نه اینو اونو بس مامانی شستی. برو بذاری سرش. برو برو بذاری سرش.
ماما ببین لباس مامانیو. میخوام اینا رو اتو کنم. برق نیومد هنوز؟ نه هنوز. تا برق بیاد خب بگو خب. بگو خب بخورم. این چیه؟ مرغه. ماچه. جونم عزیزم. دست در نکنه دخترم واسه بازش کنم. ممنون. سلام. همسایه زحمت کشین نهارتیم. دمش کرد. دستش در نکنه. لینا لینا فرماکه آره او ماما بیارش چیا تو اوزه مامانی جان مامانی تو من کمکه خواهی کمکم بدی؟ دستات کسیف میشه ماما ماما دستم کسی نمیشه من کباب کنم خواهی کباب کنی؟ قربونت دختر گلم دوست داری چی برات درست کنم؟ دم پختک دوست داری برات درست کنم؟ دم پختک خوشمزه آره آره عشق من پوستشو بکن آفر مانی جونم چاقو و کوکلو بیک ماما نریز قربون چشات برم ماما ها. برو دستاتو بشور بیا برو تا من برم چاقو تیز کنم بیارم چیز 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 دختر ماما بیا عزیزم بیا میخوایم بریم چی شد؟ مراقب باش ماما برقا اومدن؟ آمین. بیا ماما
اونجاست. برو تا بریم اتو برداریم. برو اتو کواکش رو بیار تا من اینا رو یه دقیقه بشورم. آره اینجا رو بشورم یه دقیقه. برو این ور این ور این ور تو این اتاقه. بیا ما بذارشم اینجا. اینجا رو مرتب کنم اینجا. بده ماما. نه نگاه کن این خطرناکه. باید بذاری داغش. این خطرناکه. بذار داغش ماما. بذار داغش. میگم خطرناک. میریستیم به ظرفشویی برای مامان بیاریم. میسوزی. نه میسوزی ماما. برو. ببین اینجای سوخته است. میبینی؟ برو سیم ظرفشویی بیار. باشه. لنا خالدی میخوای چیکار کنی؟ بیا تا لباسا رو اتو بزنیم. قشنگ تا بزنیم. مامان بیا. مامان لنا چی؟ نه دندونات خراب میشه مامان. دندونات خراب میشه مامان. شما کم میخوای بکنی؟ باشه قربون. نه اونا رو خراب میکنی. نه مادر. نه مامان. همین رو بیار تا بعد اتو کنم مامان. اتو؟ آره. وایسا همینجا پا نظر رو شنده. بذارش همینجا تا بعد اتوش کنم. نه ببین چی کارش کردی. دوباره چروکش کردی عزیزم. نمیگم بیا ببرش. میگم دوباره چروکش کردی مامان. دست بهشون نزن باشه. اینو من میذارم اینجا مامان تا اون یکی هم اتو کنم باشه. اینم جلیز قشن سر اتو بشه. بابا این مایمونه. آره برات. دو.
Aşağıma. بیا عزیزم بگیرش قربونت چشم بیا بریم یه سالاد خوشمزه درست کنیم بخوریم Şöyle. Otur. به عشق من ریز بکنی میشه؟ Evet. Kaçıkta iş kırıyor. Kaçıkta iş kırıyor. میخوام برای دخترم سالاد درست کنم سالاد دوست داری؟ Ne demek? خودت خود آفرین Babayım kahve koyar. کوچولو ماما کوچولو مثل مامانی ببین چقدر دارم کوچولو خورد میکنم چی بیدار؟ چی بیدار؟ بذار اول گوجه ها رو خورد کنیم بعد خیارا رو خورد میکنیم ممنون بذارشون اینجا تا این گوجه ها رو خالی کنن بله. میخوای پیاز خورد کنیم یا خیار کدوم شده برو وقتا یکم برو عقب‌تر نه مو. یکی برات یکی برام بیا چی برام؟ یکی برای لنا چی برام؟ یکی برای من چی برای تو؟ یکی برای تو چی برام تو؟ یکی برای عمو اپراتور یکی هم برای عمو ایدی باشه بیا دختر تو اونجا اون رو خورد کن برای خودت تا من اینا رو خورد کنم عزیزم هم اپراتور بله ایوان به نظرت زنگ نزدم به نوروز بیا سی چه؟ همین نامه که وکیل دارن باش بگم امضا کنه بگم برش می زندان سارگونم بگم امضای خوش کن یه اینی دارن یه آموزادهی دارن خب خیلی مثلا همه سرش حساب بازی کنه بگم برای همون هم امضاش بکنه نوروز خوش هم پاش امضا کنه بعد رضایت خوب اتفاقا یه زنجی بهش بزن بگه اگه خیر رضایتت بیام بیای نامنه با امضا کن نه ایدونی به شما بیوان میری تا باشی حرف بزن
احوالت خوبی؟ چی کنی کورینی؟ سلامت قرض از مزاحمت همون روز که اومه بینی رو با بچر با این سی رضایت ما با وکیلم صحبت کردم وکیلم یه نامه ای دایم گو باید 3-4 تا معتمد پشتش امضا کنن تا اما نه که رضایت بدیم که کلا آزاده بود فقط مرخصیش بسونیم تا زمانی که بچهش دنیا بیاد حالا اگر احیانا خوستین امضاش کنین و ما رضایت بدیم که مرخصی بگیره ایتری بیای همی رو نامه نبوری بادم خونه تو ها؟ بله اصلا بادم رو بگم نامه بله نگیرم؟ حالا هر زمان که ترسی مغازت خلب توبی مهمی و مالون بیان در خدمت اختیار دارید سلامت بایی ممنون قربان شما خدا چیه مامان؟ واسه مامان الان میاد بله مامان اجازه بده اینم خودش کار داره نه میافتی مامان بگه ماما بنای باش الان درست میکنم بذار از سس رو درست کنم باشه عزیزم یه بار گفتی گفتم اینو خب کدومو؟ اینو کسی نخوردش کسی نخوردش نه برو پارچه چی شد بیا اینجا رو تمیز کنی جونه لینا مامان ببین درسته که اینجا کابینت نداره ولی من هر وقت میرم و میام میبینم تو یه چیزی ریختی به هم
بیا الان اینو گذاشتی اینجا، این که جاش اینجا نیست، این باید قشنگ بیاد اینجا، اینم بخوره رو. دیگه نبینم بردارشا. به خدا مامان خسته میشه، هرچی جمع میکنه انگار نه انگار داره جمع میکنه. باشه؟ باشه عزیزم؟ باشه قربون چشم خوشگلت برم جانم. درست کردی. کی؟ درست کردی. برنج درست کردم، اینم سالاد دخترمه. بذار هر وقت درست شد بعد میدم به دخترم بخوره. باشه؟ به مامان. Who's kissing who? نه من باید نصرت بشه. نه. هر وقت میخواین غذا بخوره باید چیکار کنی؟ صورت واسه خب پس ماما. آره ماما به تو ایوون برو خودت. خودم بازش میکنم. هر زمان ما خواستی غذا بخوری باید دست تو صورت تو مجبوری بگو. آره برو باز کن آقا. زود باش ماما. قشنگ بیشتر بازش کن. آفرین. دستتو بکن. تو باشه نه با دست بگو دست باشو خورد نگه کشمش مزه بود؟ بخور با هم بازی کنیم؟ آره؟ کی؟ نه؟ اما موسا؟ چرا؟ اما اپراتور دوست داره چی داره؟ مامان کشمش داره بخو گوشت داره بخو رویا داره بخو همه چی داره بخو دست میخوای بخوریش؟ اگه میخوای بخوریش بخوره بله. به نظرت ما روز پشتیمون رو بکنن چون الان 3-4 ساعت طول کشید. به نظرم بشیمون رو بی احتمالا اگه دلش خواستاش ما چون صرفا خشونه‌ای مثلا اینطور کننده زیادم رو نیست و نبونه که اون بزنم باست من خواستم که یا چیزی بیانم درست. اینا بخورم خوشنط بود؟ تا در میکشی من افتادم اینا تخمه ها رو میخوای برم درست کنم؟ یک دو شیش بگو کیه؟ بفرم
سلام سلام علیکم. خوبین؟ بفرمایید. حالا هوا. یالا. سلام سلام. خوبین خوشی؟ بفرمایید. اینا چطوری؟ یالا بریم خوبی مامان. هستی؟ عموته. خوبی؟ بیا. چه خبر؟ خوبی؟ باش. بفرمایید. یالا. باش. باش. شما باش. زحمت کنید. نه با اختیار داریم. فکر آمدنیه؟ یک کار داشتم یکم طول کشید. خیلی خوش آمدید. باش. میخواه زحمت کشید. دست در نکنید. ممنون. دست در نکنید. دست در نکنید. لینا دوست داری؟ افتاد. بله باشه نظام رو بگیم دردسته رو باشه نظام وقتتون رو بدیم پس زنگ زدگی بیفتی جایران نامه جایرانش چنه؟ بلا دوشو هرین جمعه این همی رو من گویلیم و در با مامان بابا و وکیلان صحبت کنم مامان بابا گانطور رضایت بود ولی وکیلان درامه بود تا اگر رضایت بدی دیگه مونه چیزی دست نمیگیره درست ما فقط داریم یه کار کنیم یه ضمانت نامه ای خانم باید بیارسی ما که چنانچه فرار که یا دوباره به زندان برنگشت مثلا یخه او طرف بگیرن که ضمانت کردن بعدم صرفا چون حامله و ما دوست داریم که به چشم زندان به دنیا بیا ای کاره که من هیچ وقت باید نگاه کنیم زمان مخص نمیشه بنش حالا نامه رو بیا تا بخونیم ببینیم متن چنه چطوریه باشه یعنی نامه چی گیری امضاش کنیم یعنی با حتما امضا بودیم ها درسته؟ اگر امضا بود سر بودم آساب میشه حالا ما به خاطر او بچه او زن که حامله به خاطر بچه هست که نه ریمونه بیان جایشا ولی چشم امضاشی کنیم البته به غیر از امضا کردن یه خونم یه شرطی دارم من حداقل مزار میرم نشونم بدیم اما موقع فقط دونم ساربل اصلا اجازه نداره که مامان بابا ما هم سر عزاداری شرکت کنه برن سر قبر میرم یه بلا رندم هشقتون خواستم آمون و زن آمون نبینم یه جوری سال غار میبم که اصلا مردم درومه گو کشه کشته کشونم کشته و متعجب که آمون زن آمونی به چشون کی طوری خفتن خبر داری که زمان که اتفاق افتاد میری نبیدم و من دیدم که مزارش یه جاییه جاش هم نشون آدم اگر ایان هم دوست داری تا نشون دونش مشکلی نارم ولی او طور که و مگه که نورونه یه جای نشون آدم یه مزارش یعنی تمام مراسمش نبید؟ نه نیدی بیام اصلا فقط با همگه یه مزارشه من قبول کردم حالا اصلا نه لیشتر با مامانم یه مراسم درست ثابتش بگه اصلا اجازه نداره که امادم تو بیه و هر کی هم میپرسه میگم که مراسمش رنگ و سالگل اجازه نداره ما اصلا در بره نشین کنه فقط فکر فامیل خوش
در خبر داری که با سالگیرم زیاد خوب نیستم به خاطر فقط دیگه این بچه بالا دویگو من و دست سالگل سکته کرده مرده کیاش هم نداریم برید چی بکنیم؟ میدونم آدمی ما هم پولون به ده کوچولوییم یه زنی که بخوام زندان زایمان کنه و او بچه منفولی و بو هیچ کس درش حساب باز میکنه سی همی هم خون بیشتر دینام سوختک کن و زاید برون ولی اون نامه نه حتما سن امضا بکن چشم امضاشی کنم سیتون و وکیله پیدا کنیم به قرآن مثلا یه پا سر در هوا چه کن سر در گم مثلا اونم چه بکنم از او اسباب کشی که هم و ای برگونه من و دستم مثلا واقعا اوضاع کلا حال روحی من نیسته که خراب حالا چشم اینه ما هم در پیگیریم که ایجوریم وکیلت چون خودونی وکیل کلا است سال گلنا حالا ایجوری میشم گرجردنیم ساختمون که نیدیم چطور واسه شام بکن برای کسی اول فقط بدن کسی هم قسمت ساری بودم بخواست کلب نرسته ما کلب شادتر هم سرکش گوله حالا چشم ما هم در پیگیر هستیم که انشالله ساختمون هم برگردیم تلاشی کنیم که برگردیم نترس انشالله درستی بود تا این نامه هم میبرم امضای کنم یه دوتا هم معتمد در خوصی هم امضاشی کنم حتما اون معتمدنی که من ایل خالدی و حضرات مثلا برای نیسته حتما دو امضاشون کنم چشم هرچه نگی خون امضاشی کنم هرچه نگی تی معتمدی برام امضاشی کنم در خدمتتون و این نامه هم با برم تو وکیل حالا هر وقت که آوردی نیستیم باشه من هم انجام شیدم چشم یارمش خدمتتون خواهشی کنیم بگم چی؟ برای عمو تعریف کردی که میری باشگاه؟ برای عمو نوروز تعریف کردی میری باشگاه؟ میری باشگاه جن میکنی جن فن دست دارک اختیار لینا باش بذار بچوی. قدم بدیم به عمو گفتی میری باشگاه؟ به عمو گفتی میری باشگاه؟ عمو نوروز میری باشگاه؟ چی کار میکنی؟ بگو بگو چیکار میکنی؟ پاتو بزن پا بزن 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 با اجازت میخوام رفع زحمت کنم کورو سرکار میخوام برم تا رستوران یه نهاری بخورم نه به خدا نه، یه دستم برنج نمی‌کنی. دعی درست کنم با هم خوریم بشین جون نه خودش. خیلی زمان وقت کنی بود نه یه برنج درست کنم زیاد هم همچنان خونسته با هم تو خوریم ایران یه بشین. 20 دقیقه نیم نه، ساعت نه، نه. امضاشو کنم بعد یه نه بشین بیا ما اینجا بدیدم بیا بشین جون بشین بیا ما شکست جمعش مامان اذیت نکن عمو جانم
دستا رو بشور ماما بیا. آقا نوروز بفرمایید سر سفره. دست در نکنم. اختیار بده. درگاه میره یکم فضا خطه سفره رو بیرون پن کرد. دست در نکنم. فهم. باش مزامتون رو بیم. اختیار داریم سلامت. شروع کنید تموم. دست در نکنم. اختیار. زنا شما بخشین بیا. شما بخشین. بی اختیار داریم. دمو. مزامتون رو بیم. دست هم در نکنه. بودی دوستش کن. دست در نکنم. زنا اینا رو جمع کن. باش مامانت ببر. اینا رو بردار. دیرم انشالله تا آبرم این نامه امضا بکنم بخشین. اختیار خیلی خوش اومدید. خواهش کنیم بخشین تا این نامه امضا کنم تبریک بگم. دست در نکنه ممنون. بخشین. اختیار. روسی. بله. من خواستم قبل شما. الان خب سالکار زنگ میزنه کار داره. خواهم خورده کار دارم. تا برم انشالله سر فرصت یکی دو روز ده انشالله یا میرم نشون بدیم. چشم. بخشین. خدا حافظ. ناگهان شاخه درخت شکست و به داخل رودخانه افتاد. در همان لحظه لاک پشتی در رودخانه شنا می‌کرد. میمون تا او را دید پشت او پرید. لاک پشت شنید میمون چقدر مغرور است، برای همین او را اصلا از میمون خوشش نمی آمد. او با عصبانیت به میمون گفت از پشت من پیاده شو. میمون خیلی سمج و لجوج بود که نمیخواست از پشت لاک پشت پیاده شود. میمون با بیچارگی و بدبختی به لاک پشت گفت لطفاً به من کمک کن. اگر به من کمک نکنی من غرق میشم. لاک پشت اخ میکرد و گفت من به تو اعتماد ندارم. همه میدونن تو چقدر دروغگو هستی. میمون با التماس گفت من به شما واقعیت را میگویم. من به کمک شما احتیاج دارم. دل لاک‌پشت به حال میمون برایت انجام دهم. میمون با ناراحتی گفت من را به ساحل رودخانه ببر. میخواهم به خانه‌ام بروم. لاک‌پشت گفت اگر من به تو کمک کنم که به خانه‌ات برگردی چه جایزه‌ای به من میدهی؟ اینو ببین مامان، این با اینه. خب میمون کمی فکر کرد و با شیطنت گفت به محض اینکه مرا به ساحل برسانی یک هدیه عالی به تو میدهم. بعد از مدتی آنها به ساحل رسیدند. لاک‌پشت تا لبه های رودخانه شنا کرد و میمون به راحتی پا روی زمین گذاشت. میمون خیلی خوشحال بود که لاک‌پشت قبول کرد به او کمک کند. وقتی میمون پا روی زمین گذاشت لاک‌پشت از او پرسید خب جایزه من کجاست؟ میمون در حالی که میخندید و با انگشتش به جلو اشاره میکرد و گفت صبور باش، میروم جایزت را بیاورم. لاک‌پشت در آب منتظر بود تا میمون هدیه‌اش را بیاورد. خب بگیرش تو دسته. قربونت برم. کس شدی که؟ کس شد. آدم به مامانش اینجوری صحبت میکنه. گالی مامانی. جون مامان. منو؟ چرا؟ مگه دوستم نداری؟ مامان نده نه. من میگم مامان نده نه تو بگو آی بده. چی بود مامان؟ مامان نده نه. مامان نده نه. مامان نده نه. مامان نده. مامان نده. بوس بده. نگاه کن. به مامان. لعشه کنم. خوش. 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 خوش
بچه بریم بخوابیم. نه برجم چی؟ برجم کو؟ کجا رم؟ یه روزی آقا خرگوشه رسید به بچه لالوشه. ماما تو بلند میشی من بخوابم رو پاهات لالایی برام بکنی؟ آره؟ تو لالایی برام من بکنی یا من برات لالایی بکنی؟ نه؟ اوی لالای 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 گرگ پیر دندونی لنان نخوری خطی دونی ما بزنه للا دوله گل من مار نزنه رسید به بچه موشه